هرچی آقا سفارش بدن همون. چشم خانم. و آقا برای شما؟ هرچی دلت میخواد و بیار. آقا من؟ نه پس من بیارم. نه خیر، ببخشید آقا. باز من چه اشتباهی کردم؟ چرا انقدر مغروری؟ چرا کوتاه نمیای؟ رامین اینا همون زوجی نیستن که کلیپشون مشهور شده؟ آره به نظرم همونا. شمشیر لطفاً، مردم نگاه میکنن. خب ببینن، من از هیچکی نمیترسم. با زنمم راجع به اونا حرف نمیزنم.